20 اردیبهشت ماه سال 97 در پاسخ به حمله‌ای که اسرائیلی‌ها به پایگاه تیفور سوریه انجام میدن و چند تا مستشار ایرانی تو اون عملیات به شهادت میرسن، حملات راکتی از خاک سوریه به مواضع ارتش اسرائیل توی جولان صورت میگیره. اما مهمترین اتفاقی که توی این حمله میفته اینه: یکی از مهمترین پایگاه‌های سری ارتش اسرائیل که مربوط به یگان 8200 تو این عملیات آسیب می‌بینه و منهدم میشه. حالا چند وقتیه که اسم این یگان دوباره سر زبون‌ها افتاده. این موضوع هم به دلیل افشا شدن نام فرمانده این یگان به نام یوسی شائله. اما چرا یگان 8200 از اهمیت بالایی برخورداره؟ این یگان چه وظیفه‌ای رو تو ارتش اسرائیل داره و تا الان چه عملیات‌هایی رو بر علیه ایران به صورت مستقیم انجام داده؟ اینها سوالاتیه که توی این ویدیو می‌خوایم به اونها پاسخ بدیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. تقریباً 7 سال قبل از تأسیس رسمی رژیم صهیونیستی، یک ساختار نظامی زیرزمینی به نام هاگانا تو آژانس یهود ایجاد میشه. این ساختار هاگانا که بعداً هم تبدیل میشه به همین ارتش اسرائیل، یک بازوی اطلاعاتی برای خودش تعریف میکنه به نام شای. این شای فعالیت‌های اطلاعات و ضد اطلاعات هاگانا رو به عهده میگیره. این ساختار فعالیت خودش رو ادامه میده و تحت عنوان واحد 181 بعد از تأسیس سازمان آمان که همین سازمان اطلاعات ارتش رژیم صهیونیستی باشه، وظیفه جمع‌آوری اطلاعات از طریق شنود و شنود مکالمات و شنود سیگنالی ارتش‌های متخاصم اسرائیل رو به عهده میگیره. فعالیت‌های این سازمان در ابتدا با 150 نفر از متخصصین سیستم‌های الکترونیک و ارتباطی آغاز میشه و بعداً گسترش پیدا میکنه. واحد 181 که به لحاظ ساختاری زیر مجموعه آمان بوده، فعالیت‌های خودش رو گسترش میده تا جایی که در سال 1950 در جریان یکی از فعالیت‌هایی که چند تا از افسرهای این واحد داشتن توی منطقه جولان، 5 نفر از اونها دستگیر میشن. اما تقریبا خللی در روند فعالیت‌های این سازمان به وجود نمیاد. اما اولین جایی که به صورت جدی این واحد 181 ظهور و بروز خودش رو نشون میده و به چشم میاد تو سال 1956. در این سال این واحد موفق میشه اطلاعاتی رو از مسیر پروازی یک فروند هواپیما که حامل 14 نفر از افسران ارشد ارتش مصر بوده که از سوریه می اومده بره به مصر رو کشف کنه. این اطلاعات رو در اختیار نیروی هوایی اسرائیل قرار میده. اونا هم یه جنگنده بلند میکنن، این هواپیما رو منهدم میکنن و دقیقاً یک روز قبل از آغاز جنگ 14 نفر از بلندپایه‌ترین افسران ارتش مصر کشته میشن. این اتفاق در کنار اطلاعات خوبی که واحد 181 از مسیر پرواز جنگنده‌های مصری در اختیار نیروی هوایی اسرائیل قرار میده، باعث میشه که توی این جنگ اسرائیلی‌ها موفق بشن ضربات سنگین رو به ارتش‌های مصر و اردن و سوریه وارد کنن و بتونن بخشای از صحرای سینا، بلندی‌های جولان و کرانه باختری رود اردن رو به تصرف خودشون در بیارن. این واحد 181 سال 1960 یه سوتی میده و اونم استقرار نیروهای مصری در نزدیکی کانال سوئز رو نمیتونه کشف کنه و به ارتش اسرائیل بگه. برای همین نتیجه میگیرن فعالیتاشو گسترش بدن یا خود ساختارش رو عوض کنن. در نتیجه یه سازمان جدیدی به وجود بیاد به نام واحد 515. حالا این واحد 515 میره تمرکز خودش رو میذاره رو جمع‌آوری اطلاعات سیگنالی و شنود ارتباطات فرماندهان ارتش‌های کشورهای همسایه اسرائیل. روند موفقیت‌های این واحد ادامه داره تا جایی که تو سال 1973 اشتباه این واحد یه فاجعه ایجاد میکنه و اونم جنگ یوم کیپوره. این واحد 515 که بعد از جنگ 6 روزه اعراب اسرائیل که منجر به اشغال صحرای سینا و بلندی‌های جولان و کرانه باختری رود اردن شده بود و حالا گسترش پیدا کرده بود و تبدیل شده بود به واحد 848، تو سال 1973 یه سوتی بزرگ میده. اونم چیه؟ آقای سرلشکر الی زیرا که اون موقع فرمانده آمان بوده، یک روز قبل از آغاز این جنگ میاد تو کابینه اسرائیل میشینه و به همه اطمینان میده که آقا مصری‌ها امکان حمله به ما رو ندارن. اما نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که این آقا از ارائه اطلاعاتی که همین واحد کشف کرده بوده تو اون جلسه خودداری میکنه. همین اتفاق باعث میشه فرداش ارتش مصر و سوریه و اردن یه حمله بزرگ رو به مواضع اسرائیلیا تو صحرای سینا و کرانه باختری و بلندی‌های جولان انجام بدن که در نهایتش هم باعث میشه همین صحرای سینا آزاد بشه که حالا یه بساط مفصلی داره. اما این اشتباه فاحش و بزرگ باعث میشه که فرماندهان اسرائیلی به این نتیجه برسن که حالا باید تو روش کار این واحد 848
یک بازنگری جدی ایجاد کنن. اینجاست که واحد جدیدی به نام یگان 8200 متولد میشه و دقیقاً تاریخ رسمی تشکیل این یگان به سال 1973 برمیگرده. اما حالا این یگان جدید مأموریت‌های جدیدی هم پیدا کرده. اما با گسترده شدن استفاده از فناوری‌های الکترونیکی توی ارتش‌های جهان، حالا یگان 8200 هم مجبور فعالیت‌های خودش رو گسترش بده و طیف وسیع‌تری از فعالیت‌های جاسوسی الکترونیک رو انجام بده. اساساً این یگان برای جمع‌آوری اطلاعات، فعالیت‌های سایبری چه تو بعد تهاجمی و چه تو بعد تدافعی و اخیراً ایجاد عملیات روانی علیه کشورهای مختلف ایجاد شده. چه اینکه طی سالهای اخیر با ایجاد شرکت‌های دانش بنیان جدی تو اسرائیل و سپردن فعالیت‌های خودش در پوشش این شرکت‌های دانش بنیان رو به طراحی انواع نرم افزارهای کاربردی و جمع‌آوری اطلاعات کاربران از طریق این نرم افزارها و ایجاد یک بیگ دیتای بزرگ برای رژیم صهیونیستی هم فعالیت کرده. یکی از مهمترین نرم افزارهایی که این سازمان طراحی کرده همین نرم افزار کنترل ترافیک ویزه که چگونگی استفاده از این نرم افزار رو هم در ادامه بهتون توضیح خواهم. اما یکی از جدی‌ترین عملیات‌هایی که یگان 8200 علیه ایران انجام داده در سال 89 اتفاق افتاده. سال 89 یک حمله سایبری به تأسیسات اتمی ما صورت میگیره. بعد از اون کشف میشه که ویروسی به نام استاکسنت به سیستم سانتریفیوژهای نتنز نفوذ کرده و قصد اخلال تو فعالیت اونها رو داشته که حالا این فعالیت خنثی میشه. چند سال بعد یکی از افسران اطلاعاتی اسرائیلی یک کتابی می‌نویسه به نام نبرد آرماگدون. توی این کتاب یه بخشی به فعالیتاشون علیه ایران و خصوصا همین عملیات اشاره میکنه. توی اون کتاب میگه که ما این عملیات رو با همکاری آمریکایی‌ها انجام دادیم. یعنی ایده مال اسرائیلیا بود اما پشتیبانی مال آمریکایی‌ها بود. آمریکایی‌ها به دنبال این بودن که بدون حمله نظامی یه ضربه جدی به ایران وارد کنن و این ایده رو ایده مطلوبی می‌دیدن. این ایده تو دولت بوش مطرح میشه و بعد تو دولت اوباما به صورت جدی پیگیری و عملیاتی میشه. و خود این افسر توی اون کتاب می‌نویسه که این اولین عملیات سایبریه که توسط دو تا کشور علیه یک کشور اجرا شده. اما علاوه بر این اقداماتی که اسرائیلی‌ها کردن، فعالیت اونها برای جذب نخبگان و همچنین حتی جذب دانش آموزای دبیرستانی علاقه‌مند به فعالیت‌های سایبری طی سال‌های اخیر گسترش زیادی پیدا کرده تا جایی که حتی افشا شدن این موضوع یه سری سر و صداها رو تو اسرائیل به پا کرد. اما اسرائیلی‌ها اجازه کنکاش بیشتر به رسانه‌هاشون در این مورد رو ندادن و این موضوع بسته باقی بود. تو سالهای اخیر یگان 8200 علاوه بر فعالیت‌هایی که صرفاً توی حوزه نظامی انجام میده، فعالیت‌های خودش رو به حوزه‌های غیر نظامی هم گسترش داده که هرچند برآیند این فعالیت‌ها هم تو حوزه نظامی و امنیتی ارزیابی میشه. مثل فعالیت‌های مختلفی که تو حوزه جنگ روانی داره. شما یه سری به توییتر یا اینستاگرام بزنید ببینید چقدر اکانت فقط ارتش و یگان‌های نظامی اسرائیل به زبان فارسی دارن. روزتان نوروزتان پیروز. نوروزتان کجا؟ الهیام. کلاً 3 تا کشور فارسی زبان توی دنیا هست. یکیش تاجیکستان، یکی افغانستان، یکی ایران. تاجیکستان و افغانستان که خب محلی از اعراب ندارن میمونه ایران. تعداد اکانت های فارسی که اونها توی توییتر و توی اینستاگرام دارن، اون هم مقامات نظامیشون و حتی مقامات سیاسیشون رو نگاه کنید. دلیل ایجاد این اکانت ها و گفتگو با مخاطب فارسی زبان فقط یک چیز میتونه باشه: القای تفکر خودت و پیامی که دلخواه خودته به مخاطبه. توی همین درگیری‌های اخیری هم که فعلا بین ایران و اسرائیل هست، این اکانت‌ها بسیار دارن فعال عمل می‌کنن. علاوه بر اون این یگان با تولید محتوای جدی که برای کشورهای عربی داره انجام میده، نقش جدی در ایجاد ادراک برای عادی‌سازی بین اسرائیل و کشورهای عربی ایفا میکنه. پروژه‌ای که طی سالهای اخیر اسرائیلی‌ها اونها به جدیت دارن دنبال میکنن و شاید با برخی از کشورهای حاشیه خلیج فارس هم به نتیجه رسیدن که انتقال ارتش اسرائیل از ذیل فرماندهی اروپای ارتش ایالات متحده به فرماندهی سنتکام که امکان فعالیت‌های نظامی مشترک با آمریکا و کشورهای منطقه را به رژیم صهیونیستی میدهند، شاید یه بخشیش مدیون ادراکیه که همین یگان توی مردم و مسئولین این کشورها ایجاد کرده باشه.
ایجاد پایگاه‌های متعدد شنود و جمع‌آوری اطلاعات تو مرز با لبنان و مرز با سوریه تو منطقه جولان یکی از جلوه‌های جدی فعالیت این یگانه. اگه دقت کرده باشید از اول این جنگ طوفان الاقصی تا الان حزب الله تمرکز خودش رو بر زدن تجهیزات الکترونیکی شنود اسرائیلی گذاشته. هرچی هم میزنه تموم نمیشه. از طرف دیگه سید حسن نصرالله هم چند وقت پیش یه هشداری داد و از مردم لبنان خواهش کرد که جون مادرتون توی بخش جنوب لبنان از موبایل هوشمند استفاده نکنید. این تلفن همراه که در دست شماست، این دستگاه جاسوسی است. خیلی ها میگویند که بله اسرائیلی ها مثلا یک جا رو میزنن، مزدوران نمیدونم فلان مزدور، بگردید دنبال مزدور. نخیر، نیاز به مزدور ندارد دیگر با بودن این، والله دیگه نیاز ندارد با بودن این تلفن‌های همراه. همین دستگاه جاسوسی و ردیابی در جیب شماست، در جیب دختر شماست، در جیب پسر شماست، در خانه شماست، کار شماست. اتفاقی که خیلی از مسئولین ما تو همین سوریه رعایت نکردن و باعث شد برخی از اونها موقعیت مکانیشون به راحتی توسط همین یگان کشف بشه، در اختیار نیروی هوایی اسرائیل گذاشته بشه و بعد اونها ترور بشن. که دو نمونه از این ترورهایی که ترور شهید جهاد مغنی و شهید الله دادی تو همین منطقه قنیطره تو اوایل جنگ سوریه بود. یکیش هم اخیراً همین سردار امیدوار خودمون رو که از عراق رفته بود سوریه رو طریق همین نرم افزارهای شبکه‌های اجتماعی شناسایی کردن، موقعیتشون رو و مورد حمله قرار دادن. اما اینکه اسرائیلی‌ها با یه نرم افزاری مثل ویز چجوری به مقاصد امنیتیشون میرسن اینجاست. یه نرم افزاری مثل ویز که نرم افزار کنترل ترافیکه و به شما مسیر نشون میده، اولا میتونه به راحتی ساعات شلوغی، مکانهای پرترافیک شما رو به دست بیاره. این یک. دو، زمانی که یه اغتشاش یا شلوغی توی یک کشور صورت میگیره، میتونه با دادن اطلاعات غلط به راننده ها به جای اینکه اونها رو از اون مسیر شلوغی و پرترافیک دور کنه، بدتر اونها رو به اون مسیر پرشلوغی و ترافیک هدایت کنه تا به حجم اون اغتشاش، به حجم اون شلوغی اضافه کنه. اتفاقی که سال 97 و سال 98 توی ایران رخ داد و نتیجهش فیلتر شدن ویز توی ایران. حالا با افشا شدن نام فرمانده این یگانی رو که اسرائیلی ها سالها تلاش کرده بودن اون رو مخفی نگه دارن و هیچ نامی ازش نبرن، بالاخره یه اطلاعاتی ازش درس پیدا کرده و این میتونه یه سرنخ خوبی برای دستیابی به اطلاعات بعدی در مورد این یگان باشه. هرچند افسانه هایی که از یگان 8200 میسرایند خیلی حقیقت نداره و در اصل این یگان یه یگان جنگی الکترونیکه تو ارتش اسرائیل که الان تو ارتش‌های مختلف دنیا هم یگانه‌های مشابه اون حتی تو نیروهای مسلح خودمون هم ایجاد شده. هرچند همه این یگان‌ها در یک سطح خاصی از طبقه بندی فعالیت می‌کنن، اما اخیراً اقدامات سایبری که از ایران علیه رژیم صهیونیستی رخ داده نشون دهنده اونه که این یگان 8200 اونقدرها هم که میگفتن قدرتمند نیست و راه‌های خوبی برای رخنه به اون و حتی ایجاد عملیات‌های تهاجمی سایبری علیه اسرائیلی‌ها وجود داره. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. ما توی کمین مدیا مسائل نظامی امنیتی رو به صورت تخصصی دنبال می‌کنیم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید.